یادت باشه. من فکر کردم شما آقای محترم شما غیرت بیشتر بود، ولی شما میدونی شما هم دروغگویید. پسرت خیلی دروغگوه. جفتتون آدمای بی غیرت. یک ذره غیرت ندارید. نه میزنم چون که ثابت هم میتونم بکنم. جفتتون گپ نادرست است که میزنید. مثل پسر مثل پدر. جفتتون آدمای بی غیرت. خانم غیرت خانواده شما پیش زناتونه. سلام، کیمیا هستم. به یه ویدیو دیگه خوش اومدید. جزئیات پرونده امروز خیلی زیاده، واسه همینم وقت رو تلف نکنیم و بریم که هر چیز زودتر با خانواده شفیع آشنا بشیم. محمد شفیع سال 1959 توی افغانستان به دنیا اومد. از یه خانواده متوسط، تقریبا میشه گفت رو به پایین. وضع مالی اونقدر خوبی نداشتن. از طرفی شدیداً هم مذهبی بودن که البته کشورهای مثل افغانستان یا حتی کشور خودمون یا مابقی کشورهای مسلمون اون دوران وضعیتشون به همین شکل بود. محمد کلاس هفتم ترک تحصیل کرد و وارد بازار کار شد. انصافاً خیلی هم کار میکرد، آدم واقعاً زحمت کشی بود. جوری که چند سال بعد محمد یکی از موفق ترین تاجرای افغانستان به حساب میومد. محمد از یه مغازه لوازم الکتریکی خیلی کوچولو شروع کرد. انقدر کار کرد تا بالاخره تونست اون مغازه کوچولو رو تبدیل کنه به یه فروشگاه خیلی بزرگ. محمد تو کار لوازم برقی پاناسونیک به اضافه فلاسکای برند پیکاک ژاپنی بود. در واقع میشه گفت تو دوران خودش اولین و شاید بشه گفت تنها کسی بود که این دوتا برند رو وارد کشور افغانستان میکرد. خلاصه روز به روز وضعش داشت بهتر میشد. جدای از اون کیفیت اجناسش هم واقعا درجه یک بود. خلاصه محمد موقعی که دست زیاد نبود تونست توی کشور افغانستان اسم رسمی واسه خودش پیدا بکنه. سال 1979 مامان محمد اتفاقی یه دختری به اسم رونا رو دید و ازش خیلی خوشش اومد. اینکه کجا دیدتش رو واقعا نمیدونم، ولی کلا اینجوری بوده که خیلی اتفاقی دیدتش، حالا یا تو کوچه دیدتش یا تو خونه یکی از فامیلاشون. رفته بهش گفته که من از تو خیلی خوشم میاد، یه روز بیا خونمون، من یه پسر دارم، بیاین همدیگه رو ببینید، اگه از همدیگه خوشتون اومد با همدیگه ازدواج کنید. محمد از قبل مونده بود خونه، به خاطر اینکه مادرش بهش گفته بود که یه دختر خانمی قراره بیاد اینجا، تو بیا ببینش، اگه خوشت اومد با هم دیگه ازدواج کنید. محمد هم موقعی که رونا رو دید خیلی ازش خوشش اومد و به مامانش اوکی و داد. مامانش هم بلند شد رفت خواستگاری رونا. روز خواستگاری برادر رونا بهش گفت که میگم رونا، خودت هم راضی به این ازدواج؟ از این آدم خوشت میاد؟ رونا خب اصلا شناختی از محمد نداشت. فقط در جواب داداشش یه جمله گفت، اونم این که اگه مرد خوبی باشه من مشکلی ندارم. رونا و محمد فوریه 1979 با هم دیگه ازدواج کردن. چند سال تلاش کردن که بچه دار بشن، ولی خب متاسفانه این اتفاق هیچ وقت نیفتاد. ایرادم از رونا بود، به خاطر اینکه حتی واسه درمان رفتن هندوستان ولی خب هیچ فایده ای نداشت. از بعد اینکه محمد فهمید که ایراد از روناه و رونا هیچ وقت نمیتونه واسش بچه به دنیا بیاره، کم کم رفتارش باهاش عوض شد. عوض که نه، در واقع میشه گفت رفتارش خیلی با رونا بد شد. باش بد اخلاقی میکرد، طبق چیزایی که رونا اون موقع ها توی دفتر خاطراتش نوشته. بارها و بارها محمد به خاطر اینکه حالا غذا رو دوست نداشته یا خونه تمیز نبوده با رونا خیلی بد اخلاقی کرده و حتی چند بارم کتکش زده بوده. حتی بعضی وقتا که رونا میخواست بره به مادر خودش سر بزنه، محمد بهش اجازه نمیداد. بعد حتی اگه خونه تمیز بود، غذا خوب بود، همه چی واقعا عالی بود، هم باز یه چیزی پیدا میکرد تا به رونا گیر بده و باش بس را بندازه. به قول خودمون کم کم انگار شلوار محمد داشت تا میشد. یه چیزی اولوش 10 سال از ازدواج محمد و رونا گذشت، در حالی که هم نتونسته بودن بچه دار بشن و هم این که ارتباطشون دیگه مثل سابق نبود. دیگه رونا انقدر خسته شده دست محمد که یه روز دیگه جونش به لبش رسید. به محمد گفت که اگه میخوای برو یه زن دیگه بگیر. محمد هم از خدا خواسته از پیشنهاد رونا خیلی استقبال کرد. انگار فقط منتظر بود که رونا بهش اجازه بده که بره زن بگیره. سال 1989 محمد دیگه 30 سالش شده بود. توی مهمونی با یه دختر خانمی به اسم توبا یحیی محمد آشنا شد. توبا میشد دختر خاله یکی از دوستای محمد. نسبت فامیلی با خود محمد نداشت. اون موقع هم توبا 17 سالش بود. یعنی محمد 30 سالش بود، توبا 17 سالش بود. خب وضع مالی محمد خیلی خوب بود. موقعی هم که محمد به توبا گفت که من ازت خوشم اومده میخوام بیام خواستگاریت، توبا اصلا سن و سال محمد واسش مهم نبود. حتی موقعی که محمد رفت خواستگاری بهشون گفت که من زن دارم،
قرارم نیست طلاقش بدم، ولی خب اونا مشکلی با این قضیه نداشتن و در نهایت محمد و طوبا با هم دیگه ازدواج کردن. به نظر من این عکس پتانسیل اینو داره که بذاریمش تو دسته‌بندی عکس‌هایی با بک‌گراند ترسناک. به خاطر اینکه اگه داستان عکس رو ندونی فکر میکنی که یه عروس دومادن، اونم حالا فامیلشونه یا خواهر داماده، ولی خب موقعی که داستان عکس رو بفهمی و بدونی که اون خانومی که کنار عروس داماد نشسته در واقع همسر اول داماده که فقط و فقط به خاطر اینکه نتونسته بچه دار بشه شوهرش رفته سرش حبو آورده، داستان خیلی ترسناک میشه. هم ترسناک هم ناراحت کننده. بعد ازدواج محمد و طوبا همراه با رونا توی یه خونه ستایی زندگی میکردن. فقط چند هفته از عروسی محمد و طوبا گذشته بود که طوبا متوجه شد که حامل است. اولین بچه‌شون یه دختر بود که سپتامبر 1989 به دنیا اومد و اسمشو گذاشتن زینب. ما دور و برمون زیاد از این مسائل دیدیم که زن اول، مخصوصا زن اول که نازه، توی نگهداری و بزرگ کردن بچه‌های زن دوم بهش کمک میکنه. رونا هم دقیقاً همین کارو میکرد. توی نگهداری زینب به طوبا خیلی کمک میکرد. ولی در عین حال همچنان خودش هم امید داشت که بتونه بچه دار بشه. به خاطر اینکه خب محمد در کنار طوبا بعضی شبا رو هم کنار رونا میگذروند، یعنی ارتباط جنسی رو با هم دیگه داشتن. بچه دوم طوبا و محمد اکتبر 1991 به دنیا آمد. یه دختر به اسم سحر. موقعی که طوبا سحر رو به دنیا آورد، گذاشتش توی بغل رونا و بهش گفت که این باشه واسه تو. خودت بزرگش کن. انگار که سحر رو هدیه داد به رونا که خب البته رونا خیلی خوشحال شد از این موضوع. طوبا در ازای این هدیه با ارزشی که به رونا داده بود یه شرط واسه رونا گذاشت. اونم اینه که هر یه شبی که محمد پیش رونا بخوابه در ازاش باید 3 شب پیش طوبا بخوابه. طوبا با این کارش قصد داشت که کم کم جای رونا رو بگیره. درسته که الان سوگلی محمد شده بود و مرتب داشت واسه محمد بچه می آورد، ولی خب محمد خیلی به رونا احترام میذاشت. اینجور نبود که بخواد طلاقش بده یا بخواد از خونه بیرونش بکنه. همیشه ارج و قرب رونا به عنوان زن اول سر جاش بود. ولی خب طوبا نمیخواست که رونا تا ابد زن اول محمد بمونه. از بعد اینکه رونا شرط رو قبول کرد و محمد دیگه بیشتر پیش طوبا میخوابید، کم کم دیگه رونا از چشم محمد افتاد. و در نتیجه از بعد تولد سحر بود که محمد دیگه اصلاً با رونا سکس نکرد. یه سال بعد اولین پسر محمد و طوبا به دنیا آمد. اون موقع اوج جنگ داخلی افغانستان بود. زندگی واقعا خوب نبود. واسه همینم محمد از اونجایی که وضع مالی خوبی هم داشت تصمیم گرفت که خانواده‌شو برداره و از افغانستان بره به پاکستان. خب مستقیم نمیتونستن یهو برن یه کشور اروپایی یا یه کشور آمریکایی. موقعی که رسیدن به پاکستان طوبا سر بچه 4مش حامله بود. یه دختر که به خاطر مسائل امنیتی اسمش هیچ جا فاش نشده، ولی خب ما فاطمه صداش میکنیم. فاطمه تو پاکستان به دنیا اومد. طوبا بعد فاطمه هم یه پسر به دنیا آورد که خب اسم اون رو هم هیچ وقت فاش نکردن، واسه همینم به اون میگیم حسین. بچه 6م طوبا و محمد یه دختر بود به اسم گیتی. بعد به دنیا اومدن گیتی خانواده از پاکستان مهاجرت کردن رفتن استرالیا، ولی خب زیاد استرالیا نموندن. بعد استرالیا رفتن امارات متحده عربی و توی دبی ساکن شدن. خانواده شفیع 11 سال توی دبی زندگی کردن. اوضاع محمد اونجا هم خیلی خوب بود. ماشینای کار کرده خرید فروش می‌کرد و اصلا هیچ کم و کسری توی زندگی نداشتن. بچه‌ها کم کم بزرگ شدن و زندگی به سبک غربی رو توی دبی تجربه کردن. به خاطر اینکه مدرسه خصوصی آمریکایی میرفتن، داشتن زبان انگلیسی یاد میگرفتن. از طرفی همکلاسیاشون هم اکثرا خارجی بودن. از اونایی که خب پدر مادرشون به خاطر شغلشون اومده بودن دبی زندگی میکردن. واسه همینم بچه‌ها یه جورایی داشتن اروپایی طور بزرگ می‌شدن. تو امارات آخرین بچه محمد و طوبا هم به دنیا اومد که اسم اونم به دلیل مسائل امنیتی هیچ وقت فاش نشده و در نتیجه صداش می‌کنیم مریم. طوبا تو امارات رانندگی یاد گرفت. واسه خودش رانندگی می‌کرد. این ور اونور میرفت. اصلا محمد کاری به کارش نداشت و هر ماه هم یه پول خیلی خوب واسه خرج خودش بهش میداد. ولی خب وضعیت رونا اصلا اینطور نبود. رونا همش توی خونه بود. اجازه رانندگی نداشت. اگه جایی میخواست بره حتما باید با حجاب میرفت. ولی طوبا میتونست حجاب داشته باشه، میتونست نداشته باشه. انقدری که رونا دور و بر بچه‌ها بود، طوبا اصلا محل بچه‌ها هم نمیداد. یعنی تربیت بچه‌ها، غذاشون، کارهای مدرسه‌شون، همه چیشون با رونا بود. انگار که رونا مادر واقعی بچه‌ها بود. و به هیچ کدوم از این تبعیضایی که محمد بین اون و طوبا میذاشت اعتراضی نمیکرد.
با وجود اینکه اوضاع خانواده توی امارات خوب بود، ولی خب اقامت دائم اونجا رو نداشتن. محمد دنبال یه کشوری بود که بتونه اقامت دائمش رو واسه کل اعضای خانواده‌اش بگیره. بهترین گزینه هم کانادا بود. سال 2007 بیزنس محمد یه تکون اساسی خورد، جوری که وضع مالیش از چیزی که بود هم 100 برابر بهتر شد. الان دیگه رسما میتونی محمد رو یه مولتی میلیونر به حساب بیاری. خلاصه انقدی پول داشت که بتونه بره توی کانادا و سرمایه گذاری بکنه. محمد هم 2 میلیون دلار سرمایه گذاری کرد، یه مرکز خرید گرفت و کل اعضای خانواده بجز رونا راهی کانادا شدن. چرا رونا باشون نرفت؟ به خاطر اینکه خب رونا زن اول محمد بود. توی کانادا اجازه نداری 2 تا زن داشته باشی. محمد هم به صورت موقت رونا رو فرستاد فرانسه پیش خواهرش، یعنی پیش خواهر خود رونا، تا بتونه کارهای اقامتش رو بکنه و بیارتش کانادا. بالاخره محمد از طریق ویزای اسپانسری تونست رونا رو برداره بیاره کانادا. به اداره مهاجرت گفته بود که رونا یکی از فامیلای ما، میخوایم بیاریمش اینجا چون خب ما اینجا کسی رو نمیشناسیم، به رونا خیلی اعتماد داریم، میخوایم که رونا توی خونمون آشپزی و تمیزکاری بکنه. این چیزی بود که محمد به اداره مهاجرت گفته بود و تونست با کمک همین حرفا رونا رو بیاره کانادا. ولی خب رونا نمیدونست که این واقعا همون اتفاقیه که قراره واسش بیفته. به خاطر اینکه به محض اینکه پاش رسید به کانادا، توبا بهش گفت که از این به بعد تو خدمتکار منی. از این به بعد دیگه زندگی توی دستای منه. محمد و توبا تمام مدارک شناسایی رونا از جمله پاسپورتش رو قایم کردن. رونا خب اطلاعات نداشت، کسی هم اونجا نمیشناخت که بره ازش سوال بکنه، یعنی نمیدونست که اگر یه زمانی هم بخواد فرار بکنه میتونه بره اداره مهاجرت، میتونه بره کنسولگری، ولی خب این چیزا رو نمیدونست. واسه همینم فکر میکرد که بدون پاسپورتش هیچ کاری نمیتونه بکنه. خانواده الان توی مونترال زندگی میکردن. به صورت موقت رفتن توی یه خونه اجاره‌ای به خاطر اینکه محمد داشت یه خونه واسه کل اعضای خانواده میساخت. محمد تو مونترال همون بیزنس صادرات واردات لوازم خونگیشو داشت. منتها دیگه کارشو گسترش داده بود و در کنار لوازم خونگی لباس و مسائل ساختمونی هم خرید و فروش میکرد. بالاخره خونه خانواده شفیع آماده شد. یه عمارت خیلی بزرگ 900,000 دلاری. محمد بیشتر وقتشو واسه کار توی دبی میگذروند. اوضاع خیلی خوب بود، هم از نظر مالی هم از نظر اینکه دیگه خب کل خانواده اقامت گرفته بودن. ولی کسی که به کانادا مهاجرت میکنه یکی از اهدافش آزادیه. اما انگار محمد همچین قصدی نداشت. محمد توقع داشت بچه‌ها جوری توی کانادا رفتار کنن که انگار هنوز دارن توی افغانستان یا پاکستان زندگی میکنن. خب بچه‌ها 10-11 سال با فرهنگ دبی بزرگ شده بودن، مدرسه آمریکایی رفته بودن. خیلی واسهشون سخت بود که وقتی میخوان برن مدرسه حجاب بزنن، ولی خب محمد بهشون گفته بود که موقعی که میرن مدرسه حتما باید با حجاب برن. حامد پسر توبا و محمد کم کم بزرگ شد و با وجود اینکه از سحر و زینب کوچیک‌تر بود، ولی محمد بهش اختیار تام داده بود. گفته بود که هر موقع من دبی‌ام تو موظفی که مواظب خواهرات باشی. اگه کار بدی کردن، اگه با پسرا صحبت کردن، اگه موقعی که میرن مدرسه حجاب نداشته باشن، تو این اختیار رو داری که بگیری حتی کتکشون بزنی. زینب به تمام همکلاسیای پسرش در مورد حامد گفته بود که هر موقع داداشمو دیدید، به خاطر اینکه خب اینا همشون توی یه مدرسه درس میخوندن، گفته بود هر موقع داداش منو دور و بر خودمون دیدید، اصلا با من حرف نزنید، اصلا با من شوخی نکنید، اصلا یه جوری وانمود کنید که انگار ما همدیگه رو نمیشناسیم. 14 فوریه 2008 یکی از همکلاسیای پسر زینب به اسم عمار وحید یه کارت ولنتاین قایمکی به زینب داد. توی اون کارت نوشته بود که من از تو خیلی خوشم میاد. اگه تو هم از من خوشت میاد و این حس دو طرف است، فردا که اومدی مدرسه لطفاً سر تا پا سفید بپوش. زینبم فردا که رفت مدرسه سر تا پا سفید پوشیده بود، به خاطر اینکه خیلی وقت بود که خودش هم از عمار خوشش اومده بود. زینب به عمار ایمیل زد، بهش گفت که اگه قراره ما یه رابطه‌ای با هم داشته باشیم هیچ کس نباید بفهمه، به خاطر اینکه حامد نماینده بابامه، اگه ما رو با هم دیگه ببینه میره به بابام میگه یا همین که جفتمون رو کتک میزنه. واسه همینم عمار خیلی حواسش رو جمع میکرد که جلوی حامد گاف ندن. ولی خب یه بار زینب یه اشتباه خیلی بزرگ کرد. یه سری که محمد و توبا با هم دیگه رفته بودن دبی، حامدم رفته بود از خونه بیرون و قرار بود تا چند ساعت آینده برنگرده، زینب به عمار زنگ زد و بهش گفت که بیا خونمون. خیلی واقعا نمیدونم چجوری با وجود همچین خانواده‌ای همچین ریسکی کرد، ولی خب عمارم پا شد اومد. حامد یه کاری واسش پیش اومد و مجبور شد که برگرده خونه.
موقعی که زینب از توی پنجره دید که حامد داره میاد سمت خونه، به عمار گفت که فقط برو یه گوشه قایم شو. عمارم رفت توی گاراژ خونه قایم شد. ولی خب حامد متوجه شد که عمار اونجا بوده. از اونجایی که حامد اختیار تمام و کمال داشت از جانب باباش، با زینب خیلی دعوا کرد. بعدم بهش گفت که دیگه اجازه نداری بری مدرسه و باید توی اتاقت بمونی تا بابا برگرده و تکلیفتو روشن کنه. بعدم رفت زنگ زد به محمد و چغولی زینبو کرد. سحرم از اون طرف اصلا اوضاع خوبی توی خونه نداشت. یه بار با توبا سر اینکه یه پسر رو توی مدرسه بوسیده بود دعوای خیلی شدیدی کرد. توبا انقدر عصبانی شده بود که دست فاطمه رو گرفت و رفت مدرسه سحر، به خاطر اینکه توبا انگلیسی بلد نبود. میخواست فاطمه رو به عنوان مترجم خودش ببره. بعد رفت سراغ معلم سحر و شروع کرد با معلم سحر دعوا کردن. یعنی به فاطمه میگفت، فاطمه واسه معلم سحر ترجمه میکرد که این چه وضعیه، مدرسه شما قانون نداره، ما مسلمونیم، چطور تو مدرسه شما انقدر همه راحت هم دیگه رو میبوسن، دختر من چرا یکی از همکلاسیای پسرشو بوسیده. معلم هم اینجوری داشت با خودش فکر می‌کرد که what the fuck، خب به من چه ربطی داره. بعد توبا تو ادامه حرفاش به معلمه گفت که ما مسلمونیم، ما روی این چیزا خیلی حساسیم، توی دین ما یه دختر نباید یه پسر نامحرم رو ببوسه. معلمه هم خب خیلی واسش عجیب بود، نمیدونست چی بگه، ولی خب بعدها به سحر گفت که مادرت اومده این حرفا رو به من زده. سحرم انقدر خجالت کشید که رفت یه دونه از این رطوبتگیره هستن توی جعبه‌های کفش میذارن، رفت یه دونه از اونها رو برداشت، بازش کرد، محتویات توشو خورد. نمیدونم واقعا محتویات توش چیه. محتویات توشو خورد، البته با آب قاطی کرد که خودکشی بکنه. موقعی که رونا متوجه شد که سحر همچین کاری کرده، انقدر استرس گرفت، خیلی ناراحت شد. همینجور از این ور خونه میرفت این ور خونه، نگران بود نکنه بلای سر سحر بیاد. ولی خب توبا انگار نه انگار همون موقع رو کرد سمت سحر و گفت که همون بهتر که خودتو بکشی و بری جهنم. به خاطر اینکه توبا معتقد بود دختری که یه پسر نامحرم ببوسه لیاقتش اینه که بمیره و بره به جهنم. خدا رو شکر اتفاقی اون روز واسه سحر نیفتاد. ولی خب انقدر فشارهای عصبی روش زیاد بود که تصمیم گرفت بالاخره از کارکنای مدرسه کمک بخواد. توی مدرسه با مشاور صحبت کرد و اونا هم خب خیلی این مسائل واسهشون مهمه و خیلی پیگیری میکنن. مشاور مدرسه تصمیم گرفت که با محمد و توبا صحبت بکنه. سحر قضیه خودکشیشو واسه مشاور تعریف کرده بود و مشاور هم به مددکار اجتماعی گفت که سحر همچین وضعیتی داره. از طرف خدمات اجتماعی اومدن که هم سحر رو ببینن، هم این که بعد برن با پدر و مادرش صحبت بکنن. ولی سحر موقعی که فهمید اونا میخوان با محمد و توبا حرف بزنن انقدر ترسید، بهشون گفت که نه تو رو خدا این کارو نکنید، التماسشون میکرد. ولی خب مددکار دست بردار نبود، هر جور بود میخواست بفهمه که داستان چیه، چرا این خانواده دارن با دخترشون اینجوری رفتار میکنن. مددکار با محمد و توبا تماس گرفت و بهشون گفت که بلند شید بیاید مدرسه، میخوایم در مورد یه موضوعی باهاتون صحبت کنیم. موقعی که محمد و توبا رسیدن اونجا، مددکار و مشاور مدرسه بهشون گفتن که سحر این حرفا رو زده، گفته که شما مجبورش میکنید با حجاب بیاد مدرسه، خودکشی کرده به خاطر اینکه شما بهش تهمت زدید که یه پسر رو بوسیده، اصلا مگه چه اشکال داره که یه پسر ببوسه و خلاصه از اینجور صحبت‌ها. ولی خب محمد به جای اینکه توضیح بده، توجیه بکنه، فقط اون لحظه عصبانی شد و گفت که کی این چرت و پرتا رو بهتون گفته. به خاطر اینکه مددکار به محمد نگفت که خود سحر شخصا اومده این حرفا رو زده. اونا هم خب سحر رو لو ندادن، نگفتن که سحر این حرفا رو زده، گفتن که ما خودمون متوجه شدیم که شما رفتار خوبی با دخترات نداری. خلاص محمد زیر بار نرفت و حتی آخرش هم طلبکار شد. به مددکار گفت که من از همه‌تون شکایت میکنم به خاطر این تهمت بزرگی که به من و خانواده‌ام زدید. البته در مورد مسائل حجاب باید اینو بگم که زینب خب همیشه با حجاب میرفت و میومد، ولی سحر اینجوری بود که از خونه حجاب داشت، میرسید مدرسه حجابش رو در می آورد و موقعی هم که میخواست برگرده خونه دوباره حجاب میزد. سحر به مددکار اجتماعی گفته بود که یه بار حامد قیچی پرت کرده بوده توی صورتش که سحر جا خالی داده بود و قیچی توی صورتش نخورده بود. بعدم اینکه توبا سر همون قضیه‌ای که سحر یکی از همکلاسیاشو بوسیده بوده چند ماه بود که اصلا با سحر حرف نمیزد. به بقیه بچه‌ها هم گفته بود که اصلا حق ندارید با سحر صحبت بکنید. مددکار اجتماعی چند روز بعد دوباره رفت مدرسه که یه سری به سحر بزنه، که موقعی که سحر رو دید متوجه شد که سحر شال سرش کرده. سحر نشست پیش مددکار و بهش گفت که ببین من یکم زیاده روی کردم، بابای من اونقدر آدم بدی نیست، من حالا عصبانی بودم یه چیزی گفتم و خلاصه هر جوری که بود حرفاشو پس گرفت و مددکارم دیگه نمیتونست کاری بکنه و در نتیجه دیگه بی خیال پرونده شد. تو همون اوضاع رونا گهگاهی از خونه به یه بهونه‌ای میزد بیرون و میرفت با تلفن عمومی زنگ میزد به خواهرش توی فرانسه.
از وضعیتش توی خونه میگفت، از اینکه محمد چقدر کتکش میزنه، چقدر بهش بی‌توجهی میکنه، از اینکه محمد دخترها رو چقدر اذیت میکنه. چون واقعا رونا بچه‌های توبا رو از بچه‌های خودش هم بیشتر دوست داشت. البته بنده خدا بچه‌ای نداشت، ولی واقعا بچه‌های توبا رو از ته دلش دوست داشت و مثل بچه‌های خودش میدونستشون. خواهر رونا بهش گفت که ببین اصلا نگران نباش، حالا بدرفتاری دارن باد یا هر چیزی، ولی خب اونجا که افغانستان نیست، اونجا کاناداست. تو یه زمانی هم اگه بخوای میتونی بری از محمد شکایت کنی ولی خب رونا همین که میترسید، همین که فکر میکرد تا زمانی که پاسپورتش دست محمده هیچ کاری نمیتونه بکنه. بالاخره خواهر رونا شماره یکی دیگه از فامیلاشون به اسم فهیمه که توی آمریکا زندگی میکرد و به رونا داد. رونا زنگ زد به فهیمه و هفته‌ای 2-3 بار باهاش صحبت میکرد. فهیمه اون موقع تو ویرجینیای غربی زندگی میکرد و مدافع حقوق زنان بود. حتی اگه اسمش رو هم گوگل کنید، فهیمه ورگتس، هم عکسش میاد و هم رزومش. مرتب رونا رو دلداری میداد و بهش میگفت که ببین سر خودتو باید گرم کنی، توی خونه نباید بشینی، برو باشگاه، واسه خودت یه کلاسی چیزی برو، اینجوری دیگه محمد کمتر بهت گیر میده. رونا به فهیمه گفته بود که محمد چقدر میزنتش، چقدر تحقیرش میکنه، طلاقش هم نمیده، چون رونا آرزوش بود که محمد بالاخره طلاقش بده. ولی اینکه چرا محمد طلاقش نمیداد و واقعا نمیدونست. در آخرم در جواب فهیمه که بهش گفته بود کلاس چیزی برو، بهش گفته بود که محمد اجازه نمیده من جایی برم. بهم گفته اگه یه زمانی بخوای از خونه فرار بکنی میکشمت. تا اون موقع به زینب دیگه اجازه نداده بودن بره مدرسه، یعنی نه عمار رو میتونست ببینه نه بقیه همکلاسیاشو. ولی خب بعد 19 سالگیش بالاخره بهش اجازه دادن برگرده مدرسه، ولی نه همون مدرسه قبلی که عمار توش درس میخوند. فرستادنش مدرسه بزرگسال. زینب صبح میرفت مدرسه، بعد از ظهر بعد میرفت کلاس فرانسه. ولی خب زینب حتی اجازه نداشت تنهایی بره کلاس زبان. محمد و توبا هم که میخواستن خودشون هم فرانسه یاد بگیرن، با زینب توی همون کلاس ثبت نام کرده بودن و دنبال زینب را میافتادن میرفتن کلاس زبان. یعنی زینب عملاً هیچ آزادی نداشت، هیچی. زینب خیلی دلش واسه عمار تنگ شده بود. یه شب بهش ایمیل زد که دلم واسه تنگ شده، خیلی دوستت دارم، میخوام ببینمت. تا بالاخره اوایل سال 2009 زینب و عمار دوباره رابطه‌شون رو با هم دیگه شروع کردن. ولی خب این بار خیلی محتاط تر بودن. هر جایی با هم دیگه آفتابی نمی‌شدن، ایمیلاشون رو وقتی به هم دیگه میدادن پاک می‌کردن. معمولاً هم یا توی کتابخونه یا توی مکدونالد هم دیگه رو می‌دیدن. همون موقع هم بود که سحر با یه پسری به اسم ریکاردو آشنا شد. ریکاردو یکی از همکلاسی‌های زینب توی کلاس زبان فرانسه بود. یعنی زینب این دوتا رو با هم دیگه آشنا کرده بود. ریکاردو 4 سال از سحر بزرگتر بود و از هندوراس با خانواده‌اش مهاجرت کرده بود، اومده بود کانادا. همین که 4 سال از سحر بزرگتر بود مشکل بود، چون که خب طبق قوانینی که توی کشورهای اروپایی و آمریکایی هست، یه پسری که بالای 18 ساله واسه یه دختری که زیر 18 ساله خب بزرگسال محسوب میشه. هم این که خب از هندوراس اومده بود. 100% محمد اگه میفهمید اصلا خوشش نمیومد که دوست پسر دخترش اهل هندوراس باشه. و در آخر اینکه کلا محمد دوست نداشت دختراش دوست پسر داشته باشن، حالا چه کانادایی باشن چه افغانی، اصلا دوست نداشت هیچ پسری دور و بر دختراش بپلکه. البته ریکاردو هم میدونست که داره با دم شیر بازی میکنه، ولی خب ریسکشو به جون خریده بود و خیلی سحر رو دوست داشت. سحر بهش در مورد حامد و توبا و محمد هشدار داده بود. گیتی که اون موقع 13 سالش بودم، مثل زینب و سحر اصلا از زندگیش توی اون خونه راضی نبود. خب گیتی با فرهنگ دبی بزرگ شده بود، عاشق مد و فشن و قرتی بازی و اونجور چیزا بود. قایمکی رفته بود، نافشو پیرسینگ زده بود، اصلا هم نمیذاش کسی ببینه. خب 100% میفهمیدن دعواش میکردن. خیلی دوست داشت لاک بزنه، خیلی دوست داشت آرایش بکنه، ولی خب اجازه این کارا رو نداشت. اما برعکس زینب و سحر، گیتی خیلی یاغی بود. همیشه سعی میکرد جلوی خانواده وایسه، همیشه سعی میکرد هر جوری که هست حقش رو بگیره. هیچ ترسی هم نداشت از این که جلوی در و همسایه و دوست و آشنا بگه که توی خونه چقدر باهاشون بد رفتاری میشه. ولی خب زینب و سحر سعی میکردن که آتو دست محمد ندن، اعتراض نکنن که یه وقت محمد نیاد کتکشون بزنه. آپریل 2009 گیتی به همراه حسین و فاطمه و مریم رفتن فروشگاه تا یکم خرید کنن. موقعی که برگشتن خونه خیلی دیر شده بود. حامد و محمدم به خاطر اینکه بچه‌ها دیر کرده بودن گرفتنشون به باد مشت و لگد. انقدر بدجور این 4 تا بچه رو کتک زدن که همون لحظه زینبی صحنه رو دید و با خودش گفت که دیگه جای من اینجا نیست. من توی این خونه بمونم دیوونه میشم.
چند روز بعد زینب از خونه فرار کرد. یه یادداشتم از خودش گذاشت که توش نوشته بود دیگه میخوام زندگی خودم رو داشته باشم. محمد و توبا و حامد در به در دنبال زینب بودن که پیداش کنن. حامد 2 بار با 911 تماس گرفت که گزارش گم شدن و در واقع میشه گفت فرار کردن خواهرش رو بده. تا بالاخره متوجه شدن که زینب توی یه پناهگاه مخصوص زنای بی‌سرپرسته. موقعی که خبر به گوش بچه‌هایی که توی مدرسه بودن رسید، یعنی سحر، گیتی با بقیه بچه‌ها، با اون ستای آخری، خیلی ترسیدن از اینکه برگردن خونه، چون میدونستن الان که محمد فهمیده زینب توی پناهگاهه انقدر عصبانیه که مطمئنن همشون رو میگیره میزنه. واسه همینم موقعی که سرویس مدرسه جلو در خونه پیادهشون کرد، نرفتن خونه. رفتن خونه همسایه، گفتن که لطفاً واسه ما زنگ بزن به پلیس، به خاطر اینکه ما امنیت جانی نداریم. همسایه زنگ زد به پلیس. یه افسر خانم به اسم افسر چیکت همون موقع اومد اونجا. با بچه‌ها شروع کرد به صحبت کردن و بهشون گفت که بلند شید میبرمتون در خونه‌تون، توی راه واسم تعریف کنید داستان چیه. موقعی هم که رسیدیم اونجا با پدرتون صحبت میکنم. توی مسیر بچه‌ها همه چی رو واسه افسر چیکت تعریف کردن، از کتکایی که می‌خوردن، از رفتارهای محمد، از رفتارهای توبا، از رفتارهای حامد. تازه به افسر چیکت گفتن که محمد اصلا واسش مهم نیست که الان زینب حالش خوبه یا نه. فقط داره به این فکر میکنه که زینب ما رو بی‌آبرو کرده. الان زینب خدا میدونه کجاست. زینب 100% داره هی با این و اون سکس میکنه. علنی هم جلوی بچه‌ها میگفت که زینب یه فاحشه است. همونطور که بچه‌ها تو مسیر داشتن با افسر چیکت صحبت میکردن، افسر چیکت متوجه شد که زیر چشم فاطمه زخمه. بهش گفت که چشمت چی شده؟ ولی قبل از اینکه فاطمه بتونه قضیه چشمشو واسه افسر چیکت بگه، محمد با ماشینش وارد پارکینگ خونه شد. به محض اینکه چشم فاطمه به باباش افتاد، حرفشو قورت داد و به افسر چیکت گفت که چیزی نیست، خوردم زمین. همون موقع افسر چیکت با خدمات اجتماعی تماس گرفت و یه مددکار اجتماعی اومد اونجا که وضعیت بچه‌ها رو از نزدیک ببینه. با وجود اینکه هنوز آثار کتک روی سر و صورت بچه‌ها بود، اصلا چشم فاطمه تابلو بود که کتک خورده از باباش. ولی خب مددکار اجتماعی یکم که توی خونه چرخید و با اعضای خونه صحبت کرد، با محمد صحبت کرد. بچه‌ها هم 100% اون لحظه موقعی که محمد رو دیده بودن دیگه سکوت کرده بودن، تمام حرفاشون رو پس گرفته بودن و میگفتن که نه ما اوضاعمون خوبه و اینا. مددکار اجتماعی تشخیص داد که اون خونه کاملا واسه بچه‌ها امنه و محمد هم پدر خیلی خوبیه. ولی افسر چیکت اصلا با مددکار موافق نبود و توی دلش مطمئن بود که این بچه‌ها اصلا جاشون خوب نیست. ولی خب مجبور بود طبق روندی که مددکار خواسته پیش برن. 20 آپریل یه افسر پلیس رفت در مدرسه بچه‌ها تا دوباره با بچه‌ها در مورد اتفاقایی که توی خونه واسهشون میفته صحبت کنه. که خب این بار بچه‌ها از ترسشون حرفشون رو پس گرفتن و گفتن که نه، ما اونقدر توی خونه مشکل نداریم. ولی خب گیتی به اون افسر پلیس گفت که من اصلا اوضاعم توی خونه خوب نیست. اگه میشه منو بذارید توی این خونه‌هایی که سرپرستی موقت بچه‌ها رو میگیرن، همون فاستر فامیلیا. ولی خب از اونجایی که بیشتر بچه‌ها حرفاشون رو پس گرفته بودن، اون افسر پلیس هم تشخیص داد که اوضاع بچه‌ها خوبه و در نتیجه کلا این پرونده بسته شد و دیگه هیچ کس پی این که محمد داره با دختراش چیکار میکنه رو نگرفت. زینب همچنان توی پناهگاه بود و توبا مرتب بهش زنگ میزد، بهش میگفت که برگرد خونه. اگه واقعا عاشق عماری، اما رو دوستش داری، برگرد خونه، من خودم واسهتون عروسی میگیرم. اگرم میترسی که برگردی خونه حامد یا محمد کتکت بزنن، من یه آپارتمان وسط میگیرم، برو اونجا بمون تا روز عروسیت با عمار. بالاخره زینبم کوتاه اومد و برگشت خونه. قبل از اینکه زینب برگرده خونه، رونا یه سری اتفاقی حرفای محمد و حامد و توبا رو شنیده بود که داشتن با هم دیگه پچ پچ میکردن. محمد به حامد و توبا گفته بود این سری که میرم دبی میخوام یه سری از ملک و املاکامون رو بفروشم، بعدم برمیگردم اینجا و زینبو میکشم. اون یکی رو هم میکشم. که رونا خودش اسم کرد که اون یکی منظورش روناه. توبا اصلا دوست نداشت که زینب با عمار ازدواج بکنه. هر کاری کرد که زینب رو منصرف کنه اما فایده نداشت. حتی یکی از برادراش که اسمش فضیل بود و سوئد زندگی میکرد و واسطه کرد که زنگ بزنه به زینب و یه کاری کنه زینب از خر شیطون بیاد پایین. فضیل زنگ زد به زینب و بهش گفت که چرا نمیخوای الان ازدواج کنی؟ تو خیلی وقت داری، تو باید مدرسه تو تموم کنی، دانشگاه بری، الان سن ازدواج نیست. زینب هم به داییش گفت که من مجبورم این کارو کنم. من هر روز دارم توی خونه کتک میخورم. هیچ آزادی ندارم. اصلا خوشحال نیستم. من عمار رو خیلی دوستش دارم. میدونم الان وقت مناسبی نیست، ولی تنها راه فرار من از این خونه ازدواج با عماره. فضیل بچه‌های خواهرش رو خیلی دوست داشت.
با وجود اینکه خودش سوئد زندگی میکرد، ولی تصمیم گرفت که بره مونترال تا از نزدیک عمار رو ببینه آیا اصلا عمار آدم خوبی هست، آیا اگه زینب با عمار ازدواج بکنه اوضاعش از توی خونه بهتره. وزیر زنگ زد به محمد و بهش گفت که من میخوام برم مونترال عمار رو از نزدیک ببینم پسر خوبی هست که زینب باهاش ازدواج بکنه. محمد بهش گفت که ببین به خودت زحمت نده، قبل از اینکه این دوتا عروسی بکنن من برگشتم مونترال و زینب رو کشتمش. بعد تو ادامه حرفاش هم به فضیل گفت که میگم چطوره زینب رو بیارم سوئد اونجا دوتایی با هم دیگه بکشیمش. فضیل خیلی از حرفای محمد ترسید، همون لحظه گوشی رو قطع کرد. زنگ زد به توبا و یکی دیگه از برادراش که اونم توی مونترال زندگی میکرد که اسمش لطیف بود، به جفتشون گفت که حواستون به زینب باشه، محمد همچین قصدی داره. ولی خب توبا انگار اصلا واسش مهم نبود. سحر و گیتی با وجود اینکه چند سال اختلاف سنی داشتن ولی خیلی به هم وابسته بودن، اینقدر هم دیگه رو دوست داشتن که اصلا نمیتونست این دوتا رو از هم جدا کنی. حتی گیتی یه دفتر خاطرات داشت که توی اون دفتر فقط و فقط در مورد سحر نوشته بود. روی جلد دفترش نوشته بود اس به اضافه جی تا ابد. اس به اضافه جی منظور سحر و گیتیه. واسه همینم سحر با وجود اینکه اون لحظه خودش هم خیلی توی خونه اوضاعش بد بود و میخواست با ریکاردو فرار کنه، ولی هر موقع که یاد گیتی میافتاد از تصمیمش منصرف میشد. از طرفی گیتی هم حس کرده بود که سحر هم مثل زینب یه روز از خونه فرار میکنه. واسه همینم خیلی میترسید. همش به سحر میگفت که اگه تو از این خونه بری من چیکار کنم؟ من بدون تو نمیتونم تو این خونه زندگی کنم. سحر هم بارها و بارها به گیتی گفته بود که اصلا نگران نباش. بهت قول میدم قبل از اینکه بمیرم همه آرزوهاتو برآورده کنم. تو با دیگه حریف زینب نشد و مجبور شد که واسهشون عروسی بگیره. روز عروسی حتی یک نفرم از اعضای خانواده عمار نیومده بودن. موقعی که توبا اومد توی سالن و دید که هیچ کس از طرف عمار نیومده، انقدر حالش بد شد که افتاد روی یه صندلی و همینطور آب آورده بودن توی صورتش میپاشیدن. توبا نمیتونست این بی‌آبرویی رو تحمل بکنه. خب زینب هم دلش گستنگ نبود. وقتی که این وضعیت رو دید خیلی ناراحت شد. وقتی که دید مادرش اینجوری ناراحته و خجالت زده شده جلوی فامیلاش، واقعا احساس بدی بهش دست داد. واسه همینم قبل از اینکه عروسی تموم بشه و از توی سالن بیام بیرون، به عمار گفت که بیا از هم دیگه جدا بشیم. من نمیتونم بیشتر از این خانواده‌مو بی‌آبرو بکنم. عمار خیلی زینب رو دوست داشت، ولی موقعی که وضعیت رو دید اونم قبول کرد. زینب و عمار قبل از اینکه حتی عروسیشون تموم بشه توی همون سالن از هم دیگه جدا شدن. توبا و اون برادرش لطیف که توی مونترال زندگی میکرد تصمیم گرفتن که این بی‌آبرویی رو یه جوری درستش بکنن. شروع کردن با هم دیگه به صحبت کردن و تصمیم گرفتن که یکی از پسرای لطیف رو به عقد زینب در بیارن که اینجوری حداقل آبروی رفته خانواده برگرده. لطیف زنگ زد به محمد و بهش گفت که من و توبا همچین فکری کردیم، نظر تو چیه؟ محمد هم همچین از این پیشنهاد بعدش نیومد. چند روز بعد حامد مچ سحر و ریکاردو رو توی یه رستوران گرفت. ازشون هم عکس گرفت و همون موقع بلیط گرفت رفت دبی پیش محمد که مدارکی که جمع کرده بود و نشونش بده. همون موقع هم بود که حامد توی لپتاپش یه سری چیزا رو سرچ کرده بود. یه سری چیزا مثل این که آیا یه زندانی میتونه روی اموالش نظارت داشته باشه یا نه. همچنین حامد توی گوگل دنبال کوهستان‌های اطراف کانادا که اتفاقا دورش هم دریاچه باشه گشته بود. یه روز زینب به عمار ایمیل زد که خیلی دوستت دارم. بهترین روزای زندگیم با تو بود. آرزوم این بود که قبل از اینکه بمیرم با تو ازدواج کنم که به آرزوم رسیدم. حداقل الان خوشحالم که اگه یه روزی بمیرم و یه بلایی سرم بیاد آرزو به دل نمردم. امشب حامد و بابام میرسن مونترال. میخوام برم فرودگاه استقبالشون. میخوام از بابام به خاطر تمام این بی‌آبرویی که تا الان کردم معذرت خواهی کنم. امیدوارم که بالاخره بابام ببخشتم. گیتی مرتب مدرسه رو میپیچوند و توی مدرسه همه رو اذیت میکرد. تا آخر سر فرستادنش خونه. به خاطر اینکه با یه لباس تنگ و کوتاه رفته بود مدرسه. انگار که میخواست لج بکنه، انگار از سر لج و لجبازی این کارا رو میکرد. یه بارم توی والمارت موقعی که داشت از توی یه قفسه لباس و لگو و تاپ و اینجور چیزا میدزدید موچشو گرفتن. خلاصه گیتی حسابی داشت انقلاب میکرد. اصلا هم ترسی نداشت و هر جا مینشست، توی فروشگاه، توی رستوران، جلوی در و همسایه، مرتب میگفت که باباش چقدر آدم بدیه و چقدر اذیتشون میکنه. محمد و حامد 13 جون رسیدن مونترال. زینب رفت فرودگاه استقبالشون. محمد پیشونی زینب رو بوسید و بهش گفت که به خاطر تمام اتفاقایی که افتاده بخشیدتش و دیگه کارهای زینب رو فراموش کرده. فردای همون روزم بود که حامد درخواست قطعی تلفن زینب رو داد. به خاطر اینکه زینب به باباش قول داده بود که دیگه حرف گوش کنه، دیگه با هیچ پسری صحبت نکنه و
واسه همینم حامد رفت درخواست داد که تلفنشو قطع کنه که خب زینب دیگه موبایل نداشته باشه. ولی خب اون روز حامد در کنار درخواست قطعی تلفن زینب یه کار دیگه هم انجام داده بود. اونم این که توی گوگل سرچ کرده بود بهترین جا واسه کشتن یه آدم کجاست. خانواده شفیعی یه ون بزرگ داشتن که هر جا می‌خواستن برن با اون ونه میرفتن، چون الان اعضای خانواده 10 نفر بودن. ولی خب 22 جون محمد یه نیسان سنترای مشکی کار کرده خرید. یه دونه لکسوس SUV هم خودشون داشتن. تصمیم گرفتن که 2 ماشینه برن آبشار نیاگارا. به خاطر اتفاقاتی که این اواخر افتاده بود، محمد میخواست که ارتباط بین خانواده رو بهتر بکنه. بچه‌ها هم خیلی خوشحال شدن. چمدوناشون رو توی ماشینا جا دادن و سوار شدن. پشت یکی از ماشینا محمد نشست و پشت اون یکی هم توبا. 2 ماشین راه افتادن. سر راهشون یه سرم به لطیف زدن، همون برادر توبا که اونم مونترال زندگی میکرد. یه سر به لطیف زدن و لطیف همون موقع توبا رو کشید کنار. بهش گفت که خواهر آخر چی کار کنیم؟ قبول میکنی که زینب با یکی از پسرای من ازدواج کنه؟ ولی توبا هی میخندید، هی داداشش رو میپیچوند و خیلی روی خوش به این پیشنهاد داداشش نشون نداد. لطیف هم با خودش فکر کرد که خب شاید توبا منصرف شده و کلا نمیخواد که زینب و شوهرش بده. خانواده شفیعی 25 جون رسیدن آبشار نیاگارا. تا 29 جون اونجا موندن. خیلی بهشون خوش گذشت. محمد برعکس همیشه همش میگفت و میخندید. خیلی خوشحال بودن بچه‌ها. مرتب توی هتل و توی مناظر طبیعی از خودشون عکس میگرفتن. خلاصه داشت بهشون خوش میگذشت. زینب که دیگه تلفن نداشت، ولی خب سحر تو کل مسیر یک سره داشت با ریکاردو SMS بازی میکرد. وقتایی هم که حامد و محمد و توبا حواسشون نبود، با تلفن باهاش صحبت میکرد. 29 جون دیگه سفرشون تموم شد و تصمیم گرفتن که برگردن مونترال. ولی خب راه خیلی کمی نبود. کلا موقعی هم که رسیدن به آبشارهای نیاگارا یه سری جاها موندن که خب حالا من نگفتم چون خیلی مهم نبود، ولی اینجوری بودن که وسط راه وای میستادن، عکس میگرفتن، میرفتن هتل، غذا میخوردن. موقع برگشتن اول وایسادن یه رستوران مکدونالد، رفتن غذاشون رو خوردن، بعد سوار ماشینا شدن و 2 ماشینه به راهشون ادامه دادن. محمد همراه با زینب و سحر و گیتی و رونا پشت نیسان نشسته بود. رفتن به سمت اسکله کینگستن. اونجا یه موتل بود، میخواستن اتاق بگیرن. خودش و حامد پیاده شدن، رفتن توی موتل. مسئول پذیرش بهشون گفت که چند نفرید، چند تا اتاق میخواید. محمد هم گفت که ما 2 تا اتاق میخوایم. حامد هم در جواب سوال مسئول پذیرش که پرسیده بود چند نفرید، اولش گفت که 9 6 9 10 6 نفریم. آره 6 نفریم. در حالی که کل اعضای خانواده شفیع که اون لحظه هم همه با هم بودن 10 نفر بودن. حامد و محمد کلید اتاقا رو تحویل گرفتن و رفتن به بچه‌ها خبر دادن. بچه‌ها پیاده شدن و همه رفتن توی هتل که استراحت کنن. اینکه بعدش چه اتفاقی میفته رو هیچ کس نمیدونه. 30 جون 2009 یعنی دقیقاً فردای همون روز نیسان رو توی اسکله کینگستن پیدا کردن. در حالی که جسد سحر، زینب، گیتی و رونا توی ماشین شناور بود. دخترها هیچ کدوم کمربند نبسته بودن، در حالی که کمربندا همه روی خودشون بسته شده بودن. زینب و گیتی جلوی ماشین بودن و سحر و رونا صندلی عقب. ریه‌های هر 4 نفرشون پر آب بود. اینجوری به نظر می رسید که انگار سرشون رو توی آب نگه داشتن و اینجوری باعث کشته شدنشون شدن. روی سر همشون به جز سحر رد ضرب دیدگی و کبودی دیده می شد. انگار که سرشون ضربه خورده بود. حالا اینکه چرا سحر همچین ردی روی سرش نبوده، شاید سحر اولی بوده، شاید آخری بوده، یا شاید هم مقاومت کرده. اینجور به نظر می رسید که انگار هر کسی که این بلا رو سرشون آورده بعد از اینکه کشتتشون برشون گردونده توی ماشین. روی زمینای اطراف اسکله یه سری شیشه‌های خیلی ریز پیدا کردن. انگار که یه وسیله یه چیزی خورد شده بود و خورده‌هاش اونجا ریخته بود. صبح روز بعد ساعت 8 حامد از خونه مونترالشون زنگ زد به پلیس و گزارش داد که با لکسوسشون یه تصادف جزئی داشته. بعدم از مونترال سوار ماشین شد و رفت سمت کینگستن، همون جایی که هنوز بچه‌ها به اضافه محمد و توبا توی هتل مونده بودن. چند بارم توی مسیر با موبایل سحر تماس گرفت. موقعی که رسید کینگستن، همراه با مامانش و باباش رفتن اداره پلیس تا گزارش گم شدن دخترها رو بدن. حامد
حامد انگلیسی بلد بود، ولی از اونجایی که محمد و توبا انگلیسی بلد نبودن، یه افسر پلیس به اسم آقای شاهین مهدیزاده که اتفاقا ایرانی هم بود مسئول بازجویی از محمد و توبا شد. بهتون بگم چون که من مطمئنم که شما میدونید چی شده. من من مطمئنم که شما یه کارایی کردید، کمکایی کردید که این کار بکنید، یا اینکه میدونید که چی شده. باور کن اصلا من دی بارا نمیفهمیدم که شفی تصمیم میگیره که اینا رو بکشه. باور کنید من براتون قسم میخورم نمیفهمیدم. خانم و دو دیگه یه چیز خواهش میکنم ازتون، دروغ به من نگید. چون بله شما پارک بودید. اوکی بگو. من یه خواهش ازتون میکنم که به شوهرم هیچ وقت نگوین. من به شوهرتون این چیزا رو نمیگم. من این مربوط به شوهر شما نیستش. این مربوط به شماست، نه به شوهرتون. به شوهرم نگوین که من اینطوری گفتم. نه خانم، من قول میدم که من میکشم زینبه. کی؟ کدام کس من نمیدانم. خدا دیار پلیس هم گفت خازن یا نه خدا دیار با پلیس هم گفته زینب رفته با پلیس گفته که کی بخواست بکشته؟ او بچه بایفرندش بله میخواست بکشته. چیز کرد یا پلیس هم گفته، پلیس گفته که فرق نمیکنه، هیچ چیز کرده نمیتونه. پس شما اگر بعداً صحبت کنم بهتون میگم که شما فکر میکنید کی اینو کشته، چون که اینا کشته یا شما بودی یا حامد. نه آقای شاهین بله این بچه ها اشتاق نبودن که شما میگون اشتاق که بیاید توی کونش بزنه توی دریا برن. میدونم. یا اشتاق نبودن. مرا میگید شما اینطوری ششتین. من اینقدر زجر کشیدم قلب خود از دست دادم. زجر زیاد نکشید که من بهش گوش میکردم چون زجر من اون که بل میزنم هر گپ از خاطر تسلی دیگه که میگفت ما خودم میکشیم بدون از یا چیز نبانم. نه برای از تسلی دلشان هر کار گفته باشم به خاطر این بچهای دیگه که شما یادت باشه اینجا داره بشه اینجا وقتی توی دادگاه میری یادت باشه. من فکر کردم شما آقای محترم شما غیرت بیشتر بود، ولی شما میدونی شما هم دروغگویید. پسرت خیلی دروغگوه. جفتتون آدمای بی غیرت. یک ذره غیرت نداره. نه میزنم چون که ثابت هم میتونم بکنم. جفتتون گپ نادرست است که میزنید. مثل پسر مثل پدر. جفتتون آدمای بی غیرت. خانم غیرت خانواده شما پیش زناتونه. از هر کدومشون جدا جدا بازجویی کردن. به خاطر همینم حرفاشون خیلی با هم دیگه تناقض داشت. ولی در آخر داستان همشون یکسان بود. اینکه زینب گواهینامه نداشته، ساعت 2 صبح ماشین رو برداشته همراه با رونا و سحر و گیتی رفتن دور بکنن که تصادف کردن و افتادن توی اسکله. بازرس مهدیزاده به محمد گفت که اون اطراف دوربین داره. چه شما همکاری بکنید چه نکنید، بالاخره ما دوربینا رو چک میکنیم و متوجه میشیم که کار کی بوده و کی اون بلا رو سر اون 4 تا دختر آورده. هیچ کدوم از افسرها حرفای این 3 نفر رو باور نکردن، ولی خب از اونجایی که مدرک علیهشون نداشتن ولشون کردن که برن. ولی خب هدف افسر پلیس یه چیز دیگه بود. تو اون تایمی که داشتن از این 3 نفر بازجویی میکردن، یه سری دیگه از افسرها رفته بودن توی مینیون خانواده شفی شنود کار گذاشته بودن. بعد از اینکه به هر 3 نفرشون اجازه دادن که برن، از همه جا بی خبر رفتن سوار مینیونشون شدن. حامد نشست پشت فرمون و توبا و محمد شروع کردن به صحبت کردن. صدای صحبت کردنشون رو واسهتون میذارم، ولی بعید میدونم متوجه بشید چی میگن چون که صداشون واقعا واضح نیست. حالا شما نگاش کنید، من بعدش واسهتون میگم که چه حرفایی بینشون رد و بدل شده. مجابه کردن و انسانیت خیانت کردن و اسلام خیانت کردن و دین مذهب ما خیانت کردن و اعلانات ما خیانت کردن و خودش خیانت کردن. محمد داشت به زبون مادریش یعنی زبون دری صحبت میکرد. به توبا گفت که همشون دروغ میگن، هیچ دوربینی اونجا نبوده، من حواسم بود. توبا هم گفت که آره منم حواسم بود، هیچ دوربینی اونجا نبود. حامد یهو وسط حرفاشون بهشون گفت که هیچی نگید، بعضی وقتا این پلیسا توی ماشینا شنود کار میذارن. ولی محمد و توبا اصلا به حرفای حامد اهمیت ندادن و به حرف زدن ادامه دادن. محمد گفت اون شب اصلا اونجا برق نبود، همه جا تاریک بود، مگه نه توبا؟ توبا هم طبق معمول حرفای محمد رو تایید کرد و گفت که آره اونجا اصلا برق نبود. محمد در آخر گفت که خودشون و دوست پسراشون برن به جهنم. من بابای خوبی بودم واسهشون، هیچی واسهشون کم نذاشتن. ولی این دخترای فاحشه
نمک نشناسی کردن و آبروی خانواده‌مون رو بردن. امیدوارم که شیطون برینه رو قبرشون. بابت بیادبیم واقعا عذر میخوام، ولی خب این عین جمله‌ایه که محمد گفت. تا 3 روز آینده افسرهای پلیس داشتن صحبت‌های محمد و طوبا رو گوش میدادن و فقط میشنیدن که محمد یا داره به بچه‌هاش فحش میده یا داره نفرینشون میکنه. بچه‌های مرده‌شو داشت نفرین میکرد. اینجا یه پرانتز میخوام باز کنم در مورد اینکه محمد بارها همه جا میگفت که من بابای خوبی بودم واسهشون. خب بابای خوبی که واسهشون نبوده از هر نظر بخواید فکر کنی بهش. یه چیز دیگه این که این عکس‌ها رو نگاه کنید. تمام وسایلی که توی این خونه میبینید وسایل کهنه‌ایه که از امارات با خودشون آوردن. یعنی محمد از اونایی بوده که نه تنها به بچه‌هاش آزادی نمیداده، نه تنها همیشه اذیتشون میکرده، بلکه درست حسابی هم واسهشون خرج نمیکرده. قضاوتش نمی‌کنم، ولی خودتون یه نگاه بندازید متوجه میشید. 20 جولای آخرین روزی بود که افسرهای پلیس داشتن به صحبت‌های محمد و طوبا گوش می‌کردن. طوبا به محمد گفت که زینب آبروی ما رو برد، خیلی اذیت کرد. حق داشتیم بکشیمش، ولی کاش سحر و گیتی رو نمی‌کشتیم. که محمد در جواب طوبا گفت که اونا هم لنگه خود زینب بودن. اگه نمی‌کشتیمشون فردا می‌شدن عین خودش. ولی چیزی که خیلی ناراحت کننده است اینه که در مورد رونا حتی صحبت هم نکردن. اینکه چرا رونا رو کشتن، اصلا نظری در مورد رونا ندادن. انگار که اصلا رونا هیچ اهمیتی واسهشون نداشته. پلیس دیگه هرچی می‌خواست و شنیده بود و فردای اون روز 21 جولای 2009 هر 3 نفرشون رو دستگیر کردن. این که بهتون گفتم اسم اون 3 تا بچه هیچ وقت فاش نشد دلیلش اینه. به خاطر اینکه خب توی کیس امروز کشته نشدن، درسته یه سری جاها در موردشون صحبت کردیم، ولی خب اسمشون رو فاش نکردن به خاطر اینکه خب دخلی توی این پرونده نداشتن، همونایی که اسم واسهشون انتخاب کردیم. موقعی که محمد و طوبا و حامد رو دستگیر کردن، اون 3 تا بچه رو گذاشتن مرکز نگهداری از کودکان. دادگاه خانواده شفیع یکی از پرسرصداترین دادگاه‌های اون دوران بود. کل مکالمات دادگاه از طریق هدفون به 5 زبان فارسی، دری، انگلیسی، اسپانیایی و فرانسوی واسه همه حضاری که توی دادگاه بودن پخش میشد. یه سری مانیتور هم توی دادگاه گذاشته بودن و مرتب عکس دخترها به اضافه رونا رو نشون میدادن. محمد اصلا زیر بار کاری که کرده بود نمیرفت. مرتب جمله همیشگیشو تکرار میکرد: من بابای خوبی بودم، من هیچ کاری نکردم. طوبا هم که فقط بلد بود گریه کنه. هر چیزی که ازش میپرسیدم میگفت من یه مادرم، من هیچ وقت آزارم به بچه‌ام نمیرسه و فقط گریه میکرد. ولی در آخر هر 3 نفرشون به قتل درجه 1 متهم و به حبس ابد با امکان درخواست آزادی مشروط بعد از 25 سال محکوم شدن. تیم دفاعی محمد و طوبا همه چی رو انداختن گردن حامد. یعنی این 2 تا آدم به بچه خودشون که به خاطر تفکراتی که اینا تو سرش گذاشته بودن باشون هم دستی کرده بودن رحم نداشتن. به خاطر اینکه واقعا نباید منکر این بشیم که حامد که اون موقع فقط 17 الی 18 سالش بود، تمام و کمال تحت تاثیر حرفای محمد اون کارا رو انجام داده بود. هیچ کدومشون اعتراف نکردن که دقیقاً چه اتفاقی اون شب افتاده. ولی یه کوهی از مدارک علیهشون بود. دفتر خاطرات رونا، ایمیلایی که دخترها با دوست پسراشون رد و بدل کرده بودن، اسمس‌هاشون، از اونجایی هم که سحر تو کل مدت داشت با ریکاردو اسمس بازی میکرد، پینگ تلفن سحر رو هم چک کردن و تمام جاهایی که اینا رفته بودن مشخص شد. مکالمات بین طوبا و محمد و حامد که داشتن نقشه رو هماهنگ میکردن توی مدت سفر. حتی لطیف و فضیل برادرای طوبا به اضافه معلمای مدرسه بچه‌ها و مددکارای اجتماعی هم اومدن توی دادگاه و علیه هر 3 نفرشون شهادت دادن. و در آخر هم مهمترین مدرکی که قبلتر بهش اشاره کردم، همون خورده شیشه هایی که کنار اسکله ریخته بود. مشخص شد که اونا چراغ شکسته ماشینی بوده که حامد پشتش نشسته بوده. این نشون میداد که حامد سوار لکسوس بوده و از پشت به ماشین دخترها، در واقع همون نیسان سنترا، ضربه زده، باعث شده که ماشین بیفته توی آب. حامد بعد از اینکه از پشت به ماشین خواهرش ضربه زده، متوجه شده که چراغ ماشینش شکسته. پیاده شده که خورده‌های شکسته چراغو برداره، ولی از اونجایی که طبق صحبت‌های محمد و طوبا اون شب برق رفته بوده و همه جا تاریک بوده، موفق نشده بوده که تمام خورده‌های چراغ شکسته ماشینش رو برداره. محمد جدای از اینکه انکار میکرد که بچه‌هاشو مرتب کتک میزنه و اذیتشون میکنه، اینو هم انکار کرد که رونا زنشه، در حالی که عکسای عروسی محمد و رونا تو دست دادستان بود. یه مهندس معدن افغانی به اسم موسی هادی به خاطر اینکه محمد انگلیسی بلد نبود و یه وکیل کانادایی گرفته بود، شده بود مترجم وکیل و محمد هیچ تخصص و مجوزی نداشت،
ولی یهو به این کیس علاقه پیدا کرد، شاید به خاطر اینکه خب هموطنای خودش درگیر شده بودن. از پلیس مونترال درخواست کرد که تمام مدارکی که توی پرونده موجوده رو در اختیارش بذارن. نمیدونم چجوری، ولی این مدارک رو در اختیارش گذاشتن. موسی میخواست به خانواده شفیع کمک کنه. یه بار لپتاپش رو برداشت و رفت توی سلول حامد و شروع کرد با حامد مصاحبه کردن. ولی خب حامد توی مصاحبهش با موسی هادی یه حرفایی زد که باعث شد که نظر موسی عوض بشه و دیگه دلش نخواست که به این خانواده کمک بکنه، چون تا قبلترش فکر میکرد که واسه خانواده شفیع پاپوش درست کردن. بعدم لپتاپش رو آورد توی دادگاه بعدی و علیه حامد ازش استفاده کرد. حامد تعریف کرد که اون روز 2 ماشینه رسیدیم به هتل. شبش از اونجایی که زینب موبایل نداشت، دخترها تصمیم گرفتن که ماشین رو وردارن و برن کارت تلفن بخرن. حامد هم متوجه میشه و با اون یکی ماشین پشت سرشون راه میفته. از اونجایی که برادر خوبی بوده میخواسته مواظب خواهرش باشه که به صورت کاملا اتفاقی نزدیکای اسکله از پشت به ماشین دخترها برخورد میکنه و باعث میشه که ماشین بیفته توی آب. شاید واقعا این همون اتفاقیه که افتاده، ولی خب یه سری چیزا با هم دیگه نمیخونه. اینکه چرا روی سر دخترها رد ضرب دیدگی و کبودی بوده. البته میشه گفت شاید این ضرب دیدگی‌ها و کبودی‌ها مال قدیم بوده، مال موقعی که دخترها از دست محمد و حامد کتک خورده بودن. در آخر هم دادستان توی دادگاه از محمد سوال کرد که اون روز منظورت چی بود که گفتی شیطون برینه رو قبر دخترات؟ محمد هم در جواب گفت که منظورم این بود که الان که مردن شیطون بره توی قبرشون. اگه دخترای خوبی بودن بهشون پاداش بده، اگر هم دخترای بدی بودن مجازاتشون کنه. با وجود این که هم انکار میکرد که دختراشو نکشته و هیچ وقت اذیتشون نکرده، ولی مرتب لابلای صحبتاش میگفت که تمام دخترای من فاحشه بودن. من نکشتمشون ولی خوشحالم که مردن. سال 2017 حامد درخواست تجدید نظر توی حکمش رو داشت. به خاطر اینکه میگفت من موقعی که این اتفاق افتاده 18 سالم نبوده. 17 سال خورده این بوده. به خاطر همینم نباید با من مثل بزرگسالا رفتار بشه. ولی خب درخواستش رد شد. محمد از بعد اینکه وارد زندان اونتاریو شد امام جمعه زندان. انقدر زندانیا رو اذیت کرد، انقدر که مینشست موعظه‌شون میکرد، بهشون میگفت که بیاید مسلمون بشید. هر کاری که همسلولیاش میکردن بهشون میگفت که میرید جهنم، خدا التون میکنه، خدا بلتون میکنه، که زندانیا همه رفتن اعتراض کردن. حتی یکی از زندانیا میگفت که بابا تو رو خدا من بفرستید انفرادی، از دست این آدم من راحت بشم. سال 2018 اداره مهاجرت کانادا اعلام کرد که محمد و توبا اگر روزی آزاد بشن دیگه نمیتونن توی خاک کانادا بمونن و برای همیشه به افغانستان دیپورت میشن. سال 2019 توبا از سازمان عفو بین‌الملل کانادا درخواست کرد که چند ساعت بهش مرخصی بدن تا بتونه بره سر خاک مادرش و دختراش. توبا به سازمان گفت که از مادرش متنفره، به خاطر اینکه وقتی 17 سالش بود و میخواست با محمد ازدواج بکنه جلوشو نگرفت، با وجود اینکه محمد هم خیلی ازش بزرگتر بود، هم زن داشت. در آخر هم گفت که از اینکه توی زندان خوشحاله، چون توی زندان خیلی خوشحال‌تر و آزادتره نسبت به موقعی که توی خونه محمد بوده. توبا سال 2017 درخواست طلاق داد، ولی خب محمد درخواستش رو قبول نکرد و کاغذها رو امضا نکرد. ولی خب از اون موقع تا الان اصلا با هم دیگه صحبت نکردن. اینم از ماجرای خانواده شفیع. مرسی که تا الان هم با من همراه بودید. تا یه ویدیو دیگه، فعلا خدافظ.